به نام خالق هستی، کائنات هوای شما را دارد. فصل 9. وحدت با کائنات موجب رهایی انسان می شود. 6 ماهی از شروع نوشتن این کتاب می گذشت که احساس کردم در حال فریب دادن خودم هستم. گاهی اوقات متوجه می شدم ارتعاشی ناخوشایند درون گفتگوها و افکارم رخنه می کند، با اینکه تمرین های این کتاب را انجام می دادم. گاهی حس می کردم به خاطر وجود یک عادت بد از هماهنگی با ذات حقیقی خود خارج شدم و آن را عادت بد قضاوت بود. قضاوت‌های من در واقع بخشی از تاریکی وجودم را به نمایش می‌گذاشتند و اصلاً اهمیتی نداشت که دعا می‌کنم، آماده به خدمت هستم و یا ساعتها به مدیتیشن می‌نشینم. خوی قضاوتگر من مانع اتصالم به کائنات می‌شد. این عادت در ابتدا مشکل ساز به نظر نمی رسید، اما کم کم موجب ناراحتی و قطع ارتباط من شد. قضاوت آرام اما خیلی زود شادی را از من گرفت و مانع ارتباطم با اطرافیان و کائنات شد. گردنم به طور دائم درد می گرفت و همواره دچار تنش و درگیری با عزیزانم بودم. تصمیم گرفتم افکار، گفتار و رفتارم را به دقت بررسی کنم. من با عشق به وجود این عادت در خودم اقرار کردم و متوجه شدم که علت قطع ارتباط من با کائنات همین قضاوت کردن است. لحظه های به نظر ساده و بی اهمیتی که در حال قضاوت بودم، راه مرا برای دسترسی به بزرگترین موهبت های زندگیم، یعنی همان قدرت حضور و لمس جریان عشق، سد می کردند. وقتی به احساس خودم پس از قضاوت دقت کردم، متوجه شدم که پس از هر بار قضاوت انرژی من کاهش یافته و از نظر جسمی و روحی دچار ضعف می شدم. در کتاب دوره‌ای در معجزات آمده است نفس انسان بدون قضاوت دوام نمی آورد. نفس مدام در پی تفرقه و جدایی است، در حالی که روح در پی اتحاد و درمان است. پس اگر قضاوت به ما حس جدایی می دهد و درک و محبت احساس اتحاد و یکی شدن، چرا وقت خود را صرف قضاوت می کنیم؟ البته این مسئله تا حدودی به جهانی که در آن زندگی می کنیم مربوط است. امروزه از منظر فرهنگ عامه و رسانه ها ارزش صرفاً در جایگاه اجتماعی، ظاهر و ثروت خلاصه می شود. ما همواره به خاطر نداشتن بعضی چیزها در زندگیمان احساس کمبود می کنیم. ما برای رهایی از احساس بیکفایتی، نگرانی و بیارزشی به قضاوت پناه می بریم. به سخره گرفتن نقاط ضعف دیگران خیلی آسانتر از نگاه کردن به کمبودهای خودمان است. علت اصلی بسیاری از مشکلات امروزی ما همین قضاوت و جدایی است. اگر قضاوتی در کار نبود، همه را به یک چشم می دیدیم. دیگر حس بهتر بودن یا بدتر بودن نداشتیم. همه با هم برابر می شدیم. ذات حقیقی ما همواره به سمت یکی شدن گرایش دارد. وقتی ما احساس یکی شدن می کنیم، قضاوت و جدایی از بین رفته و جای خود را به ارتباط مجدد با کائنات می دهند. پس از اینکه فهمیدم چگونه قضاوت قدرت مرا تضعیف می کند، تصمیم گرفتم شیوه زندگیم را تغییر دهم. خودم را در مسیر پاکسازی و ترک قضاوت قرار دادم تا از الگوی جدایی رها شده و تجربه یکی شدن را بیشتر احساس کنم. اگرچه این کار دشوار بود، اما با گذشت زمان خوی قضاوتگر من سرکوب شد. در حقیقت من دیگر با آن همگام نمی شدم. کمی بعد از انجام این کار، من با دریافت موقعیت‌های شغلی جدید، برقراری ارتباط‌های خوبی که آرزویشان را داشتم و تشکیل روابط شخصی قوی‌تر و دوستانه‌تر شگفت زده شدم.
حتی درد گردنم هم برطرف شد. رهایی از بند قضاوت بلافاصله فضای بیشتری را برای حضور عشق در زندگیم ایجاد کرد. رها کردن قضاوت مانند رها کردن دوستی است که عمیقاً می‌دانید برای شما دوست خوبی نیست. اگرچه با تمام وجود می‌دانید که باید او را ترک کنید، اما ناراحت هستید و احساس فقدان و سردرگمی می‌کنید. رها کردن کامل قضاوت ترسناک است، چرا که با آن بزرگ شده و به آن عادت کرده ایم. ما برای دوری از احساس بیکفایتی، نگرانی و بی‌ارزشی به قضاوت روی می‌آوریم. به جای توجه به این احساسات ما به کمبودهای دیگران نگاه می‌کنیم تا با دردهای خود روبرو نشویم. هرچه قضاوت در مورد دیگران همدردی از ما دوا نمی‌کند، نه تنها احساس بیکفایتی ما از بین نمی‌رود، بلکه بدتر از همه ما به طور ناخودآگاه به خاطر قضاوت کردن دچار عذاب وجدان می‌شویم. هرگاه متوجه شدید که آرامش ندارید و زندگیتان روال عادی خودش را طی نمی‌کند، آن را نشانه ای از همسو شدن با قضاوت بدانید. قضاوت خودش را به شکل‌های مختلفی نشان می‌دهد. به طور مثال، هرگاه احساس کنید فردی منبع شادی یا درد شماست، شما در حال قضاوت کردن هستید. قضاوت اغلب به صورت حسادت، مقایسه و حسرت نمایان می شود. قضاوت زیرکانه عمل می کند. می تواند خودش را در قالب بهانه‌ای برای متهم کردن کسی که در حق ما بدی کرده است بروز دهد. با این وجود قضاوت ما را در همان خیال باطل جدایی از دیگران نگه می دارد. من به این نکته اولین بار در یک مهمانی پی بردم. من و همسرم برای دور همی به خانه یکی از دوستانمان رفته بودیم. وقتی به آنجا رسیدیم به اتاق کوچکی راهنمایی شدم که 6 نفر در آن مشغول صرف پیش غذا و نوشیدنی بودند. در میان آنها زنی بود که به نظر می رسید مجلس را به دست گرفته است. او با صدای بلندی صحبت می کرد و مدام درباره کارش لاف می زد. دائم در تلاش بود تا جریان گفتگو را به سمت خودش هدایت کند. این کار او مرا عصبانی کرد. مدام با خود می گفتم فکر کرده کیه؟ چرا اینقدر بلند حرف می زنه؟ حالا من چطوری سر صحبت رو باز کنم؟ به تلافی لاف زدنهای او من شروع کردم به بلند صحبت کردن. سعی کردم به همه بفهمانم چه کسی هستم و از کجا به کجا رسیدم. به کارم ادامه دادم تا همه مرا ببینند و صدایم را بشنوند. از دست آن زن به شدت عصبانی بودم و قصد داشتم کاری کنم که دیگران به من توجه کنند. کمی بعد برای صرف شام دور میز جمع شدیم. خوشبختانه خانم مزاحم در طرف دیگر میز نشسته بود و من مجبور نبودم که به داستانهای احمقانه او گوش بدهم. اگرچه با من فاصله داشت، اما حین غذا خوردن متوجه شدم که او به من خیره شده است. این کارش مرا بیشتر از قبل عصبانی کرد. با خودم گفتم چرا به من زل زده؟ بعد از شام همه برای نوشیدنی بیرون رفتند. از آنجا که 10 سالی میشد لب به نوشیدنی نزده بودم، همراه آنها نرفتم و در همان لحظه خانم مزاحم به سمت من آمد. در دلم گفتم آه. به من نزدیک شد و گفت متوجه شدم نوشیدنی نمیخوری. گفتم 10 سالی میشه که لب نمیزنم. در ادامه گفت منم همینطور. 7 ساله که مصرف نکردم. درست در همان لحظه فاصله میان ما از بین رفت. من خودم را در وجود او دیدم. به خوبی فهمیدم که قضاوت من درباره او واکنشی بود به بخش تاریکی از وجود خودم. همانقدر که او میخواست دیده شود، من هم میخواستم دیده شوم. همانقدر که به او دنبال جلب توجه بود، من هم به دنبال جلب توجه بودم. ما هر دو زنان الکلی
بهبود یافته بودیم که به تایید دیگران نیاز داشتند و در عین حال هر دو زنان پاک و سالمی بودند که به بهبود خود افتخار می‌کردند. تاریکی و روشنی وجود او بازتاب تاریکی و روشنی وجود من بود و وقتی موفق شدم خودم را در او ببینم تمام مرزهای میان ما برداشته شد و ما با هم یکی شدیم. این تجربه یکی از درس‌های بزرگ کائنات درباره رهایی از قضاوت بود. آنچه را در دیگران قضاوت می‌کنید در واقع همان چیزی است که در خودتان قضاوت می‌کنید و آنچه را که در دیگران تحسین می‌کنید بازتابی از نور و روشنایی وجود شماست. همانطور که یوگی جان گفت خودتان را در وجود دیگری ببینید. این تمرین درس بزرگی برای رهایی از فاصله بود. امیدوارم دیگر مجبور نشوم برای به خاطر آوردن اتحاد و یکی شدن راهی بین دوری بروم. امیدوارم از قضاوت‌های خودم بیشتر آگاه شوم و خودم را به رهایی برسانم. برای استفاده از فواید این تمرین باید خودتان را برای رهایی از قضاوت در همه دوره‌های زندگی آماده کنید. شما نمی‌توانید صرفاً از قضاوت رئیس، مادر همسر و یا خودتان دست بکشید. باید قضاوت را به طور کامل تسلیم کنید. در بعضی از بخش‌های زندگی قضاوت نکردن راحت است، اما در دیگر بخش‌ها نه. نگران نباشید، طبیعی است. رهایی از قضاوت هرچه بخواهید به شما می‌دهد. دردهای جسم از بین می‌رود. از لحاظ معنوی و احساسی درمان می‌یابید و مجدداً اتصال عمیقی با کائنات برقرار خواهید کرد. کتاب دوره‌ای در معجزات میگوید حتی تصورش را هم نمی کنید که با رهایی از قضاوت چه آرامش و آزادی را حس خواهید کرد. بنابراین اگر می خواهید شاد و رها باشید باید از قضاوت کردن دست بکشید. این فرایند 4 مرحله‌ای راه را به شما نشان خواهد داد. با دنبال کردن این مراحل و نشان دادن اشتیاق برای رهایی از قضاوت همه چیز حل خواهد شد. درسی از کائنات. شما باید برای کنار گذاشتن الگوهای قدیمی خود و پذیرش شیوه‌های جدید آماده باشید. درس هایی که در فصول قبلی آموزش داده شد شما را برای انجام این مراحل آماده کردند. شما فضای زندگی را برای درک بیشتر عشق و تقویت ارتباطتان با کائنات آماده کرده اید. رهایی از قضاوت شما را به آن اتصال نزدیکتر خواهد کرد. برای چند لحظه به آن قسمت از درون خود که شما را به سمت انتخاب این کتاب هدایت کرد رجوع کنید. گرایش آگاهانه یا ناآگاهانه شما به آزادی و اتصال مجددتان به ذات حقیقی شما را به ایجاد راهنمایی کرده است. اجازه دهید تا میل و اشتیاق فراوان شما پشتیبانتان در این مسیر باشد تا بتوانید به مراحل پیش روی کاملا پایبند بمانید. این روند را دنبال کنید تا تنش‌ها، منفی نگری‌ها و اضطرابی که مانع حضور جریان مثبت عشق در زندگیتان می‌شدند را از بین ببرید. گام اول، بدون پیش داوری به قضاوت‌های خود اقرار کنید. تا به اینجای کتاب یاد گرفتید که نوع احساس شما در زندگی یا راه عشق را سد می کند یا آن را به زندگی دعوت می نماید. وقتی فهمیدم قضاوت‌هایم چه تأثیری بر احساساتم داشتند، به راحتی علت مشکلات زندگیم را پیدا کردم. قضاوت موجب ضعف، ناراحتی و عدم اتصال من به منبع کائنات شده بود. حتی موجب شده بود تا بدنم به درد بیفتد. لحظه ای که از قضاوت فاصله گرفتم و فهمیدم چه احساسی به من میدهد، توانستم درک کنم که تا چه اندازه مانع اتصال من به کائنات می شده است.
یکی از دوستانم آشفته و ناراحت بود، چون دیگر نمیتوانست ارتباط خود را با کائنات لمس کند یا صدای درونش را بشنود. در پاسخ به این نگرانی من از او خواستم تا میزان قضاوتش را در طول روز بسنجد و از 1 تا 10 به آنها نمره بدهد. او برای چند لحظه صادقانه با خودش فکر کرد و گفت: میدونی گبی، من هیچ وقت متوجه این مسئله نشده بودم. من به خودم 9 دادم. این جدایی و قطع ارتباط واقعا وحشتناکه. بررسی صادقانه او پیرامون این موضوع به او کمک کرد تا از تأثیر قضاوت بر زندگی و ارتباطاتش مطلع شود. اقرار به قضاوت اولین گامی بود که او برای تغییر الگوی غلطش برداشت. در بیشتر موارد حتی متوجه قضاوت‌هایمان هم نمی‌شویم. راه رهایی از قضاوت زمانی نمایان می شود که شما بدون پیش داوری به قضاوت‌های خود اقرار کنید. این را بدانید که وقتی فهرستی از قضاوت‌های خود تهیه می کنید، ممکن است دچار وسوسه شوید تا خودتان را به خاطر آن قضاوت‌ها، افکار و رفتار سرزنش کنید. به جای این کارها خودتان را ارج بنهید، چرا که خودتان را آماده کرده اید تا به انتخاب‌های خود از منظر عشق نگاه کنید. فهرستی از قضاوت‌های خود تهیه کنید و میزان قضاوت خود را در طول روز با عددی از 0 تا 10 ارزیابی نمایید. در مورد اینکه چقدر قضاوت می‌کنید با خودتان رو راست باشید. بهترین راه برای سنجش قضاوت‌هایتان این است که ببینید چه احساسی به شما می‌دهند. هرچه بعد از قضاوت احساس بدتری داشته باشید، نمره شما هم بالاتر می‌رود. میزان قضاوت خود را همین الان ارزیابی کنید. سپس درباره احساسات خود بنویسید. یادداشت‌های خود را مرور کنید. آیا می‌بینید که قضاوت چگونه از تصمیمات خوب شما جلوگیری می‌کند؟ آیا متوجه می‌شوید که چگونه شما را در منفی نگری نگه می‌دارد و به این باور می‌رساند که شما از دیگران متفاوت هستید؟ نگاهی عمیق‌تر به تأثیر قضاوت بر ناکامی‌هایتان تمایل شما را برای رسیدن موفقیت بیشتر می‌کند. در عوض عشق همه چیز را میپذیرد. هرگاه متوجه شدید در دام قضاوت یا درگیری گیر افتاده اید، به خاطر بیاورید که شما دیدگاه خودتان را به ترس و جدایی تغییر داده اید. بعد از آنکه این انتخاب غلط را پذیرفتید، مهمترین کار این است که انتخابی تازه انجام دهید. از خود بپرسید که آیا میخواهم از دید عشق به همه چیز نگاه کنم یا از دید قضاوت؟ قبول کنید که به جای آموزگار ترس، آموزگار عشق را انتخاب کرده اید. حواستان باشد که ترستان را با ترس بیشتر قضاوت نکنید. به خاطر این انتخاب غلط خودتان را سرزنش و ناراحت ننمایید. در عوض خوشحال باشید که متوجه اشتباه خود شده و در مسیر آزادی قرار گرفته اید. گام دوم، از تفکر غلط خود چشم پوشی کنید. خود را از بند قضاوتی که انجام داده اید رها کنید. در کتاب دوره‌ای در معجزات آمده است هر گفتگویی یا برای گسترش عشق انجام می‌گیرد یا درخواست عشق. وقتی شما قضاوت می‌کنید در حقیقت به دنبال عشق هستید. هدف اصلی شما از انجام قضاوت دستیابی به عشق است، چرا که در عمق وجودتان تمایل دارید شما را دوست داشته باشند. هدف فردی هم که شما را قضاوت کرده همین است. هر دوی شما به دنبال عشق هستید و این حمله صرفاً درخواستی است برای دریافت کمک. دوره‌ای در معجزات میگوید عشق همواره به شما پاسخ می‌دهد.
چرا که نمیتواند درخواست کمک شما را نادیده بگیرد و یا به فریادهای دردناکی که از جای جای جهان خود سر می‌دهد پاسخ ندهد. من میخواهم به این نکته اشاره کنم که درگیری، درد، ترس، قضاوت و هر گونه جدایی و فاصله هر کدام نشانه ای از درخواست کمک هستند. وقتی درد دارید میدانید که درد شما تسکین میخواهد. همین مسئله در مورد قضاوت هم صدق میکند. قضاوت هم نوعی درد احساسی است که شما خواستار رهایی از آن هستید. چه این مسئله را فهمیده باشید، چه نه شما دوست ندارید تا ابد بیمار، ناراحت و وحشت زده بمانید. شما به دنبال رهایی هستید و می‌خواهید آزاد و رها باشید. بدون پیش داوری به قضاوت خود اقرار کنید. بپذیرید که ترس را انتخاب کرده اید و خودتان را برای دریافت کمکی که درخواست کرده اید آماده کنید. این کار ما را به سوی بخشش و چشم پوشی هدایت می کند. در هر لحظه ای که به قضاوت خود اقرار کنید می توانید با چشم پوشی از این اشتباه به رهایی برسید. خودتان را به خاطر طرز فکری که داشتید ببخشید. حتی از آن طرز فکر هم چشم پوشی کنید. این را بدانید که آن فکر از بعد مثبت شما نشأت نگرفته است. به قضاوت خود احترام بگذارید و به خاطر داشته باشید که شما صرفاً در طلب عشق هستید. هرچه سریعتر از فکر اشتباه خود چشم پوشی کنید، لازم نیست که مدام ذهنتان را درگیر آن فکر کنید. نیاز نیست که آن را مدام به خودتان یادآوری کنید. می توانید در یک لحظه از آن بگذرید. این اشتیاق بیوقفه شما را به سمت لحظه مقدس راهنمایی می کند. در آن صورت با این دعا از لحظه مقدس استقبال کنید. میدانم که انتخاب اشتباهی داشتم. من از این فکر اشتباه میگذرم و بار دیگر انتخاب میکنم. انتخاب من این بار عشق است. حضور ترس در زندگی به دلیل مقاومت شما در برابر عشق است. راه بازگشت به عشق تسلیم شدن در برابر لحظه مقدس است. لحظه ای که شما به جای ترس عشق را انتخاب می کنید. بر افکار باطل و جدایی ها فایق آمده و در عوض به اتحاد و هماهنگی می رسید. خواندن این دعا می تواند شما را بلا فاصله به آرامش برساند. گام سوم، مثل روز اول نگاه کنید. ما با نشان دادن ترس‌های گذشته خود در زمان حال درباره خودمان و دیگران قضاوت می‌کنیم. این کار هیچ فرقی با قضاوت دنیا از منظر ترس ندارد. به طور مثال، اگر در دوران بلوغ با سختگیری‌های مادرتان مواجه بوده اید، ممکن است این ذهنیت را اکنون نیز نسبت به رئیس خود بروز بدهید و از او متنفر باشید. وقتی بپذیریم که دیگران آموزگار ما در کلاس درس زندگی هستند، از قضاوت آنها دست می‌کشیم. این کار ما را قادر می‌سازد تا با دید متفاوت‌تری به شرایط زندگی ما نگاه کنیم. با خود فکر می‌کنید که چگونه پای گذشته را به زمان حال باز می‌کنید. سپس بار دیگر تصمیم بگیرید که ما می توانیم یک فرد یا موقعیت را به گونه‌ای ببینیم که انگار بار اول است او را می بینیم. تصور کنید اگر گذشته را به روابط خود یا تمایلات دیگر راه نمی دادید، اکنون چقدر شاد بودید. پیش از هر برخوردی که موجب آشکار شدن تاریکی های گذشته شود، این دعا را بخوانید. من می خواهم این شخص را مثل روز اول ببینم. وقتی تمرین می کنید که دیگران را مثل روز اول ببینید، ذهنیت‌های غلط شما نسبت به آنها و باورهای تفرقه افکنتان از بین می رود.
به جای آنکه به آنها با دید گذشته نگاه کنید، آنان را افرادی می‌بینید که به دنبال عشق هستند. به یاد می‌آورید که هر دوی شما گرفتار ترس‌ها هستید و هر دو با ناامیدی برای فرار از آن به دنبال راهی می‌گردید و آن راه رهایی عشق است. وقتی آموزگاران معنوی از یکی شدن صحبت می کنند، منظورشان همان تمایل مشترک ما به شادی و آزادی است. این تمایل هم مثل ترس در همه ما وجود دارد. اگر تعداد بیشتری از ما عشق را انتخاب کنند، یکی شدن تحقق می‌یابد. شما نقش بزرگی در بهبود جهان ایفا می‌کنید. هرچه اتحاد بیشتری در زندگی خلق کنید، نور بیشتری به اطرافتان می‌پراکنید. من معتقدم که این بزرگترین مأموریت ما روی زمین است. ما باید عشق را انتخاب کنیم، متعهد شویم و نور وجود خود را به همه جا بتابانیم. برای تحقق این امر گام آخر مدیتیشن برای یکی شدن را انجام دهیم. گام 4، مدیتیشن برای یکی شدن. برای پایان دادن به روند ترک قضاوت، این مدیتیشن زیبای کناندیلی را انجام دهید. هدف از طراحی این مدیتیشن یادآوری این مسئله است که همه ما جوهره مشترکی داریم که فراتر از بعد فیزیکیمان است. این مدیتیشن را برای اتصال مجدد با جوهره وجود خود تمرین کنید تا یکی شدن را تجربه نمایید. طرز قرار گرفتن بدن مودرا. 4 زانو روی زمین نشسته و کمر خود را صاف کنید. دست راست خود را در همان سمت بدن قرار داده و با انگشت اشاره خود به بالا اشاره کنید. سپس کف دست چپ خود را روی قلبتان قرار دهید. می توانید این مدیتیشن را با فرد دیگری به صورت پشت به پشت انجام دهید. تمرکز. چشمها را روی محل بین 2 ابرو متمرکز کنید. مانترا. توصیه می کنم آهنگ من از آن تو هستم از جای گذاشتن را گوش دهید. شما می توانید این آهنگ را در سایت gabybrinston.com/universe پیدا کنید. مانترا از این قرار است: تم تم و göre I'm think in mind myself و göre. این مدیتیشن ارتباطی را که ما از طریق اتصالمان به کائنات با دیگران برقرار می کنیم گرامی می دارد. ما را با ضمیر هوشیارمان هنگام می کند. تم تم می پذیرد که همه ما یکی هستیم. و گرو به این معناست که ما هر دو به جهان متصل هستیم. سپس می خوانیم I am think in mind تا ضمیر هوشیارمان را در وجود خود به نمایش بگذاریم. سرانجام ما با عبارت ویگرو اتصالمان با کائنات را تجدید می کنیم. به مدت 11 دقیقه یا کمتر با آهنگ همراهی کنید. اگر با خواندن مانترا چندان آشنا نیستید تلاش خود را بکنید. من فقط به خاطر مانتراها به یوگای کندلی و مدیتیشن علاقه‌مند شدم. من حین خواندن این مانترا از خود بی خود می شوم و اتصال درونیم با کائنات را به خاطر می آورم. من این مدیتیشن کندلینی خاص را برای پایان دادن به روند رهایی از قضاوت انتخاب کردم تا شما بتوانید رهایی از جدایی و هماهنگی با اتحاد را در روابطتان تجربه کنید. این گام ها را تمرین کرده و منتظر معجزه بمانید. در این صورت
آزادی بلافاصله در دسترس شما قرار می گیرد. تا زمانی که از قضاوت دوری کنید، معجزات هم برای شما آشکار خواهند شد. به خاطر داشته باشید که قضاوت کردن عادت بسیار بدی است. هرچند این اصول را بیشتر تمرین کنید، عادت ضعیفتر می شود و شما آزادی بیشتری را تجربه خواهید کرد. اخیراً تجربه جالبی از تمرین این گام ها داشتم. 11 روز در استراحتگاهی واقع در سندیاگو اقامت داشتم. وقتی دوره تمام شد احساس فوق‌العاده‌ای داشتم، اما بعد که به فرودگاه رسیدم متوجه شدم پروازم 3 ساعت تأخیر دارد. در ابتدا این موضوع اصلا مرا آشفته نکرد، زیرا به خاطر مدیتیشن ها و اصولی که در آن هفته تمرین کرده بودم هنوز انرژی بالایی داشتم و حالم خوب بود. لحظاتی را به مطالعه و استراحت پرداختم تا زمان سپری شود. 1 ساعت بعد از فرودگاه اعلام شد که پروازم 12 ساعت تأخیر دارد. پرواز ظهر حالا به نیمه شب افتاده بود، یعنی که من خسته و کوفته به نیویورک می رسیدم. با اینکه از پروازهای دیر وقت و کلاً فرودگاه بیزار بودم، اما آرامشم را حفظ کرده و در برابر این تغییر برنامه تسلیم شدم. 8 ساعت دیگر باقی مانده بود، پس من تمام تلاشم را کردم تا کمی استراحت کرده و کارهایم را انجام دهم. 1 ساعت بعد من به بخش اطلاعات پرواز رفتم تا درباره پروازم سوال بپرسم. مسئول بخش با لحن بسیار بدی با من حرف زد و بعد طوری که انگار وقتش را تلف می کنم مرا از سر خودش باز کرد. این رفتار او بلافاصله مرا وارد فاز جدایی کرد. شروع کردم به قضاوت و گفتم چطور جرأت میکنه با من اینطوری حرف بزنه. جدایی، قضاوت و درگیری خود را نشان دادند. برای اینکه جنجال به پا نشود آنجا را به قصد صرف نهار ترک کردم. 1 ساعت بعد دوباره به ورودی فرودگاه برگشتم تا از پروازم خبری تازه بگیرم. تا به آن لحظه بیش از 7 ساعت بود که در فرودگاه انتظار می کشیدم و باید چند ساعت دیگر را هم سپری می کردم. تمام تلاشم را کردم تا ذهنیت مثبت خود را حفظ کنم. بعد به آرامی به طرف اطلاعات رفتم تا از مسئول بخش کمک بخواهم. 2 نفر از خدمه پرواز آنجا ایستاده بودند، اما به محض اینکه به آنجا رسیدم مسئول بی‌ادب بار دیگر وارد شد. او با نفرت به من نگاه کرد و گفت دیگه چی میخوای؟ این رفتار او مرا آشفته کرد. به او جواب دادم الان 7 ساعت که اینجا منتظرم و پروازم 12 ساعت تأخیر داشته است. به شدت خستم و دلم میخواد برگردم خونه. حداقل کاری که میتونی بکنی اینه که مؤدب باشی. او همچنان به اعمال قدرتش ادامه داد و گفت که من زیاد سوال میپرسم و باید خونسردی خودم را حفظ کنم. در همان لحظه جدی شدم و گفتم من یکی از بهترین مشتریان این خط هوایی هستم. امیدوار بودم با وجود این تأخیر 12 ساعته رفتاری بهتری با من داشته باشید. او به واکنش و لحن من اهمیتی نداد و همین باعث شد تا من با عصبانیت آنجا را ترک کنم. بالا بردن صدا و بحث کردن فایده‌ای نداشت. وقتی از آنجا دور شدم بغضم ترکید و به گریه افتادم. احساس کردم فردی شکست خورده، خسته و افسرده هستم. لحظه‌ای نشستم تا بدنم ارتباط بگیرم. از خودم پرسیدم که چرا چنین احساسی دارم. به خاطر این بود که هنوز به خانه نرسیده بودم. چون به من بی احترامی شده بود. نه، به خاطر اینکه در برابر احساس جدایی نفس به زانو در آمده بودم. من اجازه دادم قضاوت کنترل نفسم را به دست بگیرد. تشخیص این حس و آمادگی من برای پذیرش اشتباه هم اولین گام در جبران عواقب قضاوتم بود.
گام دوم درک احساسات ناشی از قضاوت بود. احساس ناامیدی، درد جسمی و غم. من آماده بودم تا گام سوم، رهایی از تاریکی‌های گذشته را به انجام برسانم. در آن لحظه تصمیم گرفتم تا به گونه‌ای رفتار کنم که انگار مسئول فرودگاه را برای اولین بار می‌بینم. تصمیم گرفتم این فاصله را از بین ببرم. به جای اینکه او را از خود جدا ببینم، خودم را با او یکی تصور کنم. بار دیگر صدای یوگی را در سرم شنیدم. تصور کن که آن شخص خود تو هستی. تصور که آن شخص خود تو هستی. جهت دریافت راهنمایی بیشتر من از لحظه مقدس کمک خواستم. دعا کردم. من میدانم که انتخاب اشتباهی داشتم. من از این فکر اشتباه میگذرم و بار دیگر انتخاب میکنم. انتخاب من این بار عشق است. بلافاصله حالم بهتر شد. فکر کنم به همین دلیل است که به آن لحظه مقدس میگوید. من به مدیتیشن پرداختم. به مانترایم گوش کردم و اجازه دادم تا حضور عشق دوباره در وجودم زنده شود. احساس پرشوری از آرامش وجودم را فرا گرفت. دیگر احساس نفرت نداشتم و در عوض احساس می کردم عمیقاً به کائنات وصل هستم. صدای خرد درونم را شنیدم که میگوید او خود تو هستی. درد تو درد اوست. رنج او رنج توست و شما هر دو در پی یک چیز هستید. بازگشت به آرامش. مدیتیشن را تمام کردم. قضاوتم نیز کاملا از بین رفته بود. من می توانستم او را در خودم ببینم. آزاد و رها بودم. بعد به آرامی کتاب خواندم و اندکی استراحت کردم. کمی بعد وقتی داشتم از مقابل میز آن مسئول رد می شدم، احساس کردم نیرویی از پشت سر سرعت مرا کم می کند. بدون هیچ فکر یا مقدمه‌ای در مقابل میز او ایستادم و به چشمانش نگاه کردم و گفتم به خاطر رفتارم ازت عذر میخوام. رفتار خوبی نداشتم و امیدوارم منو ببخشی. او در پاسخ لبخند زد و گفت متاسفم، روز سختی داشتی. اگر کاری از دست من برمیاد به من بگو. آن لحظه معجزه رخ داد. من آن شب فرودگاه را خسته، گرسنه و اندکی نزدیکتر به خدا ترک کردم. تمرین ترک قضاوت تمام مرزهای میان ما و عشق را از بین میبرد. این تمرین ما را بار دیگر به این حقیقت میرساند که همه با هم یکی هستیم. همه با هم در درد و رنج سهیم هستیم و همه ما احساس بی‌ارزشی و رها بودن داریم. درخواست کمک از لحظه مقدس به ما یادآوری می کند که همه ما یکی هستیم. پس باید با یکدیگر مهربان باشیم. درک این تشابه باعث می شود تا ما تمرکز خود را از جدایی به عشق معطوف کنیم. به همین دلیل همانطور که ما ترس‌های خود را با هم به اشتراک می‌گذاریم، ذهنیت‌های خوبمان را نیز با یکدیگر شریک می‌شویم. از همه مهمتر ما همه این توانایی را داریم که عشق را با ترس جایگزین کنیم. همانطور که آموزگار عزیزم کنت وان پینک می گفت همه ما دوست داریم تا از کابوس نامهربانی بیدار شده و به سوی آن مهربانی که ما را مهربان آفریده است بازگردیم. گام‌های این فصل را مرور کنیم. خود را برای ترک قضاوت آماده کنید و بپذیرید که ترس را انتخاب کرده بودید. خود را با این دعا از بند قضاوت رها کنید. من می‌دانم که ترس را انتخاب کردم. پس بار دیگر انتخاب خود را از ترس به عشق تغییر می‌دهم. برای اینکه بتوانید از تاریکی‌های گذشته رها شوید، به فرد مقابلتان مثل بار اول نگاه کنید. مدیتیشن کندلی را تمرین کرده و شخص مقابل را همانند خودتان ببینید.
این گام ها می تواند شما را به رهایی برساند. هر زمان که ما از بند قضاوت رها شده و به سمت عشق بازگردیم، معجزه‌ای برای ما اتفاق می افتد. با زیاد شدن این لحظات معجزه آسا، ما با ذات حقیقی خود در حمایت کائنات هماهنگ تر می شویم. هرگاه تمرین ترک قضاوت را انجام دهید، پاسخ و راه حلی خوب سر راه شما قرار می گیرد. همانطور که در کتاب دوره‌ای در معجزات می گوید، تمام فرشتگان بهشت به یاری شما می آیند. اجازه دهید تا عشق راهنمای گفتار و اعمال شما باشد. در فصل 10 خواهیم دید که چگونه اتصال آگاهانه به عشق راه را برای دستیابی شما به آرامش و هماهنگی هموار می کند. در پایان از شما دوستان عزیزم می خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.